مطمئنم همتون شنیدید که جناب حافظ میگه اگر آن ترک شیرازی به دست دارد دل ما را، به خال هندویش بخشم سمرقند و بخارا را. و صاحب در جواب بهش میگه اگر آن ترک شیرازی به دست دارد دل ما را، ز خال هندویش بخشم سر و دست و تن و پا را. هر آن کس چیز میبخشد ز مال خویش میبخشد، نه چون حافظ که میبخشد سمرقند و بخارا را. ولی به نظر من بهترین جواب رو محمد عیادزاده بهشون داده. اگر آن ترک شیرازی به دست دارد دل ما را، خوشا بر حال خوشبختش به دست آورده دنیا را. نه جان و روح میبخشم نه املاک بخارا را. مگر بونگاه املاکم چه معنی دارد این کارها؟ و خال هندویش دیگر ندارد ارزشی اصلا، که با جراحی صورت عمل کردند خالها را. نه حافظ داد املاکی نه صایب دست و پاها را، فقط میخواستند اینها بگیرند وقت ماها.